این است که حرف دیگری نمیزنم و فقط به این اکتفا میکنم که بگویم که از دریچه چشم این برادر هوشمند نازنین فقط یک برادر عزیز نبود، بلکه چون پدری بود بس مهربان، رفیقی بود بس شفیق و مشاوری بود بس بی‌نظیر. و حال از فقدان او این برادر در آن واحد از 4 فرد عزیز محروم گشته. از شما رجا دارم که زمانی که دعا و مناجات می کنید و به یاد او هستید، از بستگان او هم یاد کنید که محتاج دعای شما هست. سخنانم را در این مجمع که تحت توجهات هیئت مدیره انجمنی که به نام شعر و ادب و هنر برقرار گشته، با یک قطعه شعر از خانم ژاله اصفهانی به یاد هوشمند عزیز که خود شاعر بود خاتمه میدهم. زندگی صحنه یکتای هنرمندی ماست، هر کسی نغمه خود خواند و از صحنه رود، صحنه پیوسته به جاست. خرم آن نغمه که مردم بسپارند به یاد. با عرض تشکر. از برنامه شعر در انتظار نمنم باران سروده جناب فتح اعظم با صدای بهار ثابتی و ویولون منوشهر بهمن اجرا خواهد شد. ولی این شعر در انتظار نمنم باران البته خطاب به خانم ژینوس محمودی بود که ایشون عضو محفل ملی بودند و کارشناس هواشناسی بودند، آدم تحصیل کرده و بسیار خانم با شخصیت که ایشون هم جزء اعضای محفل ملی بودند و همه این جمع با هم به شهادت رسیدند، اعضای محفل ملی. ولی این شعری که به مناسبت شهادت اعضای محفل ملی سروده شده، امشب 32مین سال شهادت اعضای محفل ملی ایران به این برنامه الان اجرا خواهد شد.
گوشه صحرا چه می کنی؟ بی کس غریب یکی و تنها چه می کنی؟ باغت کجاست؟ آب روان کو؟ شکوفه کو؟ اینک کنار صخره سما چه می کنی؟ مالیده ای مدام به گلزار و سبززار، زانو زده به خاک تو اینجا چه می کنی؟ بعد از نوای بلبل و غوغای فاخته با نرهای بوم بدآوا چه می کنی؟ در انتظار نم نم باران نشسته ای، باران اگر نبارد آیا چه می کنی؟ یاران همه روانه دیر فنا شدند، ای بی وفا تو میل بقا را چه می کنی؟ ای بی وفا تو میل بقا را چه می کنی؟ گفتم از این مقوله کتابی به سر بناز، آهی کشید و گفت که با ما چه می کنی؟ ما آن بلاکش به جفا صبر کرده ای، ای بی هنر تو عیب شکیبا چه می کنی؟ از عشق باغبان سر پا ایستاده ای، دل مرده را بگو که غوغا چه می کنی؟ در خاک عشق ریشه پنهان دوانده ای، ای تند باد زحمت بیجا چه می کنی؟ ای تند باد زحمت بیجا چه می کنی؟ عاشق نیست صلای محبت چه میزنی؟ مجنون نیست به منزل لیلا چه میکنی؟ ماییم و پایداری و آیین دوستی، ای مدعی
بگو تا چه می کنی ای مدعی تو نیز بگو تا چه می کنی